همه چیز خوب پیش می رفت. مستانه حدوداً 12 ساله بود و علیرضا 2 ساله، تا اینکه خبر به هم رسید که الهام قصد داره برای ادامه تحصیل از ایران خارج بشه. قلبم از این خبر در حال سوختن بود. هم براش خوشحال بودم، هم برای از دست دادن خواهری مثل اون داشتم دق می‌کردم. یه روز صبح که پا شدم سرم گیج میرفت و دوباره دراز کشیدم. اهورا پاپیچم شده بود که چرا رنگم پریده و اینطوریم. اهورا چشماش برق شیطنتی زد و اومد کنارم و گفت ثریا نکنه بارداری. گفتم وای نه. دوستای عزیز و مهربونم، از اینکه تا اینجای داستان رو همراهمون بودین خیلی خوشحالم. ممنون میشم اگر با لایک و سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنار اون ما رو حمایت کنین. و حالا ادامه داستان. خندید و بغلم کرد و توی هوا میچرخوندم و میگفت 6 تا بچه میخوام. 6 تا. جیغ زدم دیوونه، الان میارم بالا، ولم کن. رفتیم بیمارستان. حامله بودم. وقتی واقعا مطمئن شدم تمام وجودم از شادی لبریز شده بود. اما نگران بودم. نگران مستانه و علیرضا و کارای خونه. تپش قلب لعنتی توی این بارداری ولم نمی کرد. 5 ماهه بودم که داشتم خونه رو جارو می زدم. حالم بد بود. اهورا که اومد خواستم شام بکشم اما از حال رفتم و سرم معلوم نبود به کجا خورده که خراش برداشته بود و خون اومده بود. واسه همین دکتر گفت نمیشه توی خونه تنها باشم به خاطر افت فشارم. 2 ماه دیگه به تعطیلی مستانه مونده بود. این 2 ماه باید چیکار میکردم؟ اهورا بعد از اون ماجرا 2-3 روزی خونه موند. روز آخری که خونه بود عزیز خانم اومد، اما با دیدن اهورا که توی خونه بود ترسید. خواست بره که من گفتم بفرمایید تو. بعدم به اهورا گفتم مدیونی اگه اخم کنی، دیگه نمیشه بیشتر از این مغازه رو بسته نگه داشت. بذار عزیز خانم پیشم باشه، حداقل همین 2 ماه. انگار به عزیز خانم دنیا رو دادن. با اصرار من اهورا قبول کرد، اما کلی شرط و شروط برای مادرش گذاشت و اونم بی چون و چرا قبول کرد. عزیز خانم به کارهای خونه رسیدگی میکرد و منم آشپزی میکردم. آخه اهورا عاشق غذاهایی بود که من میپختم. خیلی زود این 2 ماه گذشت و مستانه توی خونه نشست. ماه 9 بود. از سر شب مدام پهلو و کمرم درد داشت. نیمه های شب اونقدر درد شدید شد که با وحشت اهورا رو بیدار کردم. با چشمای به خون نشسته چراغ رو روشن کرد. ناله می کردم. سری لباسم و تنم کرد و گفت بشین برم ماشین بگیرم. رفت و نیومد. 45 دقیقه‌ای بود که رفته بود و بر نگشته بود. دلم شور می زد. مشخص بود عزیز و مستانه هم نگران شدن. اما دقایقی بعد اهورا اومد. نفس می زد و خیس عرق بود. بریده گفت ماشین پیدا نکردم. هیچ جا ماشین نبود. تا خونه پدرت دویدم. بلند شو. با گریه گفتم نمیتونم. مادرم با چهره ژولیده دوید داخل خونه و گفت بود دوید دیگه. چه عجب، نگران من شده بود. اهورا منو تا توی ماشین برد. عزیز خانم هم خواست سوار بشه که گفتم پیش بچه‌ها بمونه. اهورا به هم دلداری میداد که حس کردم لایه پاهام خیس شد. توی ماشین که بودیم به خاطر درد زیاد ناله می کردم. اهورا به هم دلداری میداد که حس کردم لایه پاهام خیس شدن. با لکنت به اهورا فهموندم چی شده. دستش رو به خیسی زد و متوجه شد که خونه. و با اضطراب به پدرم گفت آقا محمود، تو رو به هر کسی میپرستی تندتر برید. اضطراب شدیدی بود. همش از خدا میخواستم بچه‌مو به هم ببخشه. پدرم دم بیمارستان نگه داشت. اهورا بغلم کرد و تا بخش زایمان دوید. جلوی چشمام سیاه شد و چشمم بسته شد. فقط صدای جیغای وحشتناک مادرم و فریادای اهورا بود که میگفت ثریا چشماتو نبند، به دادم برسید. نفهمیدم چقدر گذشت تا چشممو باز کردم. مادرم بالای سرم نشسته بود. درد وحشتناکی داشتم و حس بدی توی بدنم بود. مادرم با دیدن چشمای بازم گفت دختر، ما رو نیمه جون کردی. چه عجب، این شوهرت ما رو کشت، بیمارستان رو سرش گذاشت. به سختی گفتم مامان، بچه‌م مرد. آره. اشکم سرازیر شد که مادرم گفت از دیشب تا حالا بیهوشی مادر. از شده. نگران نباش.
بچت حالش خیلی هم خوبه. باباشم از کی تا حالا ولش نمیکنه. گفتم چیه مامان؟ پسر یا دختر؟ مامانم گفت دختره. وای باورم نمیشد. توی دلم قند آب میکردن. اسم دخترمو الهه گذاشتیم. الهه رو مرخص کردن و باید به خونه برمیگشت. اما من به خاطر حال بدم و خونریزی رحمم که قبل از زایمان اتفاق افتاده بود باید اضافه تر میموندم. دکتر اجازه ترخیص نمیداد. به مادرم التماس کردم و گفتم مامان دستتو میبوسم. تو رو به جان بابا جان قسمت میدم. دست از لجبازی بردار. برو خونه ما بالای سر الهه باش. آخه میترسم مستانه و عزیز خانوم با هم از پس کارای این بچه بر نیان. بچم شیرم نداره بخوره آخه. اما همونطور که حدس میزدم مادرم قبول نکرد و گفت 100 سالم توی اون خونه با عزیز خانوم نمیمونه. گفت اگه دوست داری بچه رو بفرست تنهایی تو خونه خودم نگهش میدارم. به اهورا چشم دوختم و گفت عزیزم تصمیم با خودته. به هر حال بچه هر کجا باشه من مرتب بهش سر میزنم. عجب گرفتاری شده بودم. توی همین حال بودم که در باز شد و الهام اومد. دوید و بغلم کرد. با گریه گفتم الهام مرخصم نمی کنن. بچم رو هوا مونده. میشه به مادرت بگی با دکتر صحبت کنه که توی خونه مراقبم باشن؟ اما اهورا اجازه نداد و گفت اگه زمینم به آسمون بیاد اجازه نمیده منو مرخص کنن. گفت توی خونه میمونه و ازشون مراقبت میکنه. فقط از مادرم خواهش کرد که پیش من بمونه و مراقب من باشه. الهامم گفت که میره خونه و لباساشو بر میداره و میاد کمک حال عزیز خانوم و اهورا باشه. مادرم پیشم موند و پدرم مدام به هم سر میزد. شیرم از اضطراب نمی اومد و ناچار به الهه شیر خوش دادن. دلم برای دختر کوچولو و بینوام میسوخت که از همین روزای اول باید از آغوش مادر جدا میشد و به جای شیر مادر شیر خشک میخورد. بعد از 4 روز مرخص شدم. وقتی برگشتم خونه علیرضا از شادی سر از پا نمیشناخت. الهام با چشمای به گود افتاده و صورتی خسته بچه رو توی آغوشم گذاشت. بغلش کردم و بوسیدمش و گفتم الهام من اونقدر به تو مدیونم که تا آخر عمرم نمیتونم خوبیای تو رو جبران کنم. سال 56 بود. تاریخ رو خوب یادم مونده بود چون اتفاقای زیادی توی این سال برامون افتاده بود. مستانه دوره متوسطه رو تموم کرده بود و علیرضا 5 ساله و الهه 2 ساله بود. این 2 سال هر روزش برای ما شیرین تر از قبل می شد. عزیز خانومم دیگه اون آدم سابق نبود و همیشه توی کارای خونه و بچه داری به هم کمک می کرد. تازه تلویزیون خریده بودیم و خواهرم به ایران برگشته بود و علیرضا رو پیش مستانه و عزیز خانوم گذاشتم. با الهه برا دیدنش رفتم. از پارسال که الهام رفته بود خیلی تنها شده بودم. با خودم فکر می‌کردم شاید دیدن اختر کمی حس خوبم رو برگردونه. اهورا ما رو رسوند و خودش به مغازه رفت. اختر با چهره‌ای مغرور و آرایش غلیظ با موهای رنگ کرده جلوم نشسته بود. موهاشو درست کرده بود و بین انگشتای دستش جز ناخنای لاک زده و بلندش سیگاری خودنمایی می‌کرد. بغلش کردم و بوسیدمش. مادرم آروم گفت اختر جان مادر سیگارت رو خاموش کن. برا بچه ضرر داره. چشمای سرد و خط چشم پهن و بلندش منو یاد افسانه انداخت. حس بدی به هم دست داده بود. بی تفاوت گفت باشه الان تموم میشه. مادرم کلی ذوق کرده بود واسه الهه و تعریف علیرضا رو برا اختر میداد. آروم زمزمه کردم انشالله بچه خودت آبجی. اختر به مادرم خیره شد و گفت خوب شد یادم انداختید. ما جدا شدیم. مادرم الهه رو زمین گذاشت و روی پای خودش کوبید و گفت خاک بر سرم. دختر تو چی میگی؟ چرا توی این 2 روزی که اومدی هیچ حرفی نزدی؟ اختر بی خیال گفت نپرسیدی. مادرم گفت دختر من این همه از تو پرسیدم شوهرت چطوره؟ چرا هیچی نگفتی؟ گفت تو پرسیدی منم گفتم خوبه. خب دروغ که نگفتم خوبه. نپرسیدید که با هم زندگی میکنید یا نه؟ مادرم گفت کی طلاق گرفتی؟ اختر بی خیال سیبیگا زد و گفت 2-3 سالی هست. بعد از اون جریان دیگه نشد با هم زندگی کنیم. جدا شدیم. مادرم شروع کرد به گریه کردن و من دیگه به خونه برگشتم. 2 روز بعد اهورا گفت ثریا جان ببینم حالا که خواهرت بعد از چند سال برگشته تو دوست نداری شامی، ناهاری، چیزی دعوتش کنی؟ یه وقتی زشت نباشه. به
با خجالت خندیدم و گفتم تو راست میگی اهورا جان. مرسی که حواست هست. ولی میدونی چیه؟ اختر خیلی دماغ بالا و افاده‌ای شده. یعنی بودا اما بدتر شده. میترسم بیاد اینجا یه چیزی بگه برنجی. البته من عاشق خونه و زندگیمونم. اهورا نگاه دقیقی به در و دیوار و وسایل خونه کرد و گفت درست میگی. حق با تو عزیزم. بهتره یه سری وسایل جدید برا خونه بخریم. نگران نباش. ترتیبش رو میدم. روز بعد با اهورا و مستانه رفتیم و یه سری وسیله خریدیم. یه دست مبل و 2 تا قالی و یه کمی وسایل دکوری. قرار بود مبلا رو خیلی زود بدن. ذوق داشتم. وقتی مبلا اومدن همه ذوق زده بودیم. به جز عزیز خانوم که اعتقاد داشت اینا جای خونه رو گرفته و اذیت میشیم. البته حرفش هم درست بود. با رفته گفتم اهورا عزیز خانوم درست میگه. ما توی این خونه دیگه جا نمیشیم. اما اهورا خنده شیطنت آمیزی کرد و گفت خب قرار نیست اینجا بمونیم. گفتم یعنی چی؟ آروم گفت خونه رو عوض میکنیم. میخواستم غافلگیرتون کنم اما دیگه انگاری قسمت نیست. رفت و از صندوقچه وسایلش سندی رو بیرون آورد. یه خونه بزرگ 3 خوابه توی شرق تهران. حیرت زده گفتم مبارکه. که گفت مبارک تو باشه. به سند نگاه کردم. روی اون اسم من نوشته شده بود. با لکنت گفتم به نام من خریدی؟ گفت هنوز یه عالمه به خاطرش بدهکارم ولی میارزه. اگه من مردم بدهی رو بدیدا. مردم فوشم ندن. از گردنش آویزون شدم و صورتش رو غرق بوسه کردم. در عرض 1 هفته کارای اسباب کشی و جابجایی ما انجام شد. خونه 3 خوابه بود. ما برا مستانه به خاطر سنش یه اتاق مجزا در نظر گرفتیم. یه اتاقم واسه خودم و اهورا. یکی از اتاقا هم شد واسه عزیز خانوم و الهه و علیرضا. اول میخواستم الهه رو پیش خودمون بیارم. اما عزیز خانوم اصرار کرد که بدون بچه‌ها شب اذیت میشه و دوست داره پیش خودش باشن و اینطور حالش بهتره. وسایل جدیدمون توی خونه جدید فوق‌العاده زیبا و شیک بود. بالاخره مادرم و اختر و پدرم رو به صرف شام دعوت کردم. اولین دعوت رسمی من بود که از جانب مادرم پذیرفته شده بود. اونم به قول خودش به خاطر تغییر روحیه اختر. اون روزو اهورا سر کار نرفت و کمک دستم بود. نزدیکای غروب بود که اومدن. پدرم با کت و شلوار برازنده و شیکش و اون دستگلی که توی دستش بود وارد شد. اختر یه پیراهن پوشیده بود همراه یه دامن چرمی کوتاه و جوراب پارازیان. یه عالمه آرایش کرده بود و موهاشو پفدار درست کرده بود. هر 3 وارد شدن. اهورا خیلی گرم خوش آمد گفت و به داخل راهنماییشون کرد. پدرم مدام میگفت به به چه خونه‌ای. مبارکا باشه. به سلامتی. انشاءالله هر روز بهتر از دیروز باشید بابا جان. اما مادرم و اختر فقط به اطراف نگاه میکردن و هیچ نمیگفتن. بالاخره با اخمای پدرم و اشاره‌هاش مادرم گفت مبارکت باشه اهورا خان. اهورا متوجه نیش کلام مادرم شد و با لبخند گفت مبارک ثریا جان باشه. انشاءالله بتونم براش بهتر از اینا رو بخرم. مادرم گفت خونه شماست. مبارک ثریا باشه. اهورا لبخندی روی لبش نشوند و گفت اینجا به نام ثریاست مادر جان. توی صورت مادر و خواهرم و حتی پدرم شوکه شدن رو دیدم. اهورا ادامه داد و گفت هرچی دارم از ثریاست. هرچی هم بخرم برای ثریا و بچه هاست. توی چشم پدرم برق تحسین رو میدیدم. زد پشت اهورا و گفت خدا برای زن و بچت حفظت کنه پسر جان. مطبخ این خونه داخل ساختمون بود و بوی غذا همه جا رو گرفته بود. 3-4 مدل غذا پخته بودم. رفتم و مشغول پهن کردن سفره شدم. عزیز خانم و پدرم برای کمک به ما بلند شدن. سفره رنگارنگ و بی‌نظیری شده بود. خودم کلی ذوق کردم. تعارف زدم بفرمایید که اختر گفت وای من که اونقدر بوی غذا توی خونه پیچیده حالم بد شده نمیتونم بخورم. مادرم هم کمی کشید و رفت روی مبل نشست و مشغول شد. بغضم گرفت اما به روی خودم نیاوردم. بقیه سر سفره نشستن و با اشتها مشغول شده بودن. با دیدنشون حالم بهتر شد. به محض اینکه سفره جمع شد اختر 2 تا پاشو توی کفش کرد که بریم. قابلمه غذا کشیدم و دست مادرم دادم که اختر توی خونه شامشو بخوره.
بالاخره اون شبم به پایان رسید. 2-3 روزی بود اهورا عجیب توی فکر بود و باز کابوسای شبانه شروع شده بود. بعد از 2-3 روز دیگه طاقت نیاوردم و گفتم وای خدای من، اهورا جان بگو ببینم باز چی شده که تو همش خواب بد میبینی و شبا از خواب بیدار میشی و پهلو به پهلو میشی. بغلم کرد و گفت هیچی نیست عزیزم. اما من میدونستم طوری شده و چیزی شده که من از اون بیخبرم و فکر همسرم رو مشغول کرده. چند روزی گذشته بود که پدرم به خونه ما اومد و گفت مادرم واسه نهار دعوتمون کرده. میدونستم این دعوت بیشتر کار پدرمه. آروم گفتم من بدون عزیز خانم نمیام. پدرم گفت همگی با هم بیاید بابا، منتظرتونیم، قدمتون روی چشممون. به اهورا خبر دادم. اخماش توی هم رفت و گفت من که نمیتونم بیام، خیلی کار دارم، شماها برید خوش بگذره. اونقدر جدی بود و اخماش تو هم بود که اصرار نکردم، اما تعجب کردم. بالاخره روز مهمونی رسید. با عزیز خانم و بچه‌ها حاضر شدیم و رفتیم. دقیقاً 1 رو بعد از رسیدن ما اختر از خونه بیرون رفت. گفت میره تا دوست قدیمیشو ببینه. نهار تموم شده بود. مادرم روی مبل نشسته بود و چرت میزد. معذب شدیم و برخلاف اینکه پدرم سعی میکرد جو و مجلس رو گرم نگه داره، اما مهمونی خشک و بیروح بود. از پدرم خواستم ما رو به خونه برگردونه. اونم قبول کرد. وقتی رسیدیم خونه عزیز خانم گفت ثریا مادر، بهت بر نخوره ها، ولی انگاری مادرت مجبوری نهار داده بود. خدا خیرت بده زود پا شدی، انگار تو زندان بودم. در خونه رو زدن. گفتم حتما اهوراست و خودم رفتم در رو باز کنم. از پشت در صدا زدم کیه؟ زنی گفت ثریا خانم بیا باز کن. متعجب از اینکه چه کسی هست در رو باز کردم. زنی بود با موهای روشن، یه پیراهن سرخ تا زانو و کفشای پاشنه‌دار و نیمکتی هم روی پیراهنش پوشیده بود. آرایش غلیظش من یاد اختر و افسانه مینداخت. با اخم گفتم بفرمایید، شما اسم منو از کجا میدونید؟ یهو شروع کرد به فریاد زدن و گفت از اونجایی که وقتی تو خبر مرگت رفته بودی معلوم نیست کجا، شوهر بیشرفت منو توی این خونه آورده بود. حالا که حالشو کرده میگی تو رو نمیخوام. شوهر آشغالت خانوم بازه. چرا مثل کپ سرت رو کردی زیر برفاخه؟ به خودت بیا. البته الان که دیدمت فهمیدم چرا بهت خیانت میکنه. خیلی شلخته ای. داشتم سکته میکردم. عزیز خانم و مستانه به حیاط اومده بودن. به خودم اومدم و گفتم خجالت بکش، بی شخصیت. تو غلط کردی در خونه من اومدی. این وصله ها به شوهر من نمیچسبه. برو پی کارت. پوزخندی زد و گفت میخوای بگم اینجا چجوریه؟ میخوای بگم مبلا رو کجا چیدی؟ میخوای بگم گلدون تو پای پنجره کدوم سمت گذاشتی؟ آره. جیغ زدم و گفتم برو گم شو. اینا دلیل نمیشه، شوهر من این کاره نیست. برو ببینم. که گفت آخه خر، تو برای اهورا مرغ کره چی؟ نشستی براش جوجه کشی میکنی. این دنبال عشق و حال جای دیگه است. حالا هم که من ازش حاملم مجبور عقدم کنه. پوستشو میکنم. تموم جونم میلرزید. احساس میکردم همین حالا میمیرم. جلو رفتم و یکی توی سینه زنک کوبیدم و جیغ زدم بهت گفتم برو گم شو. گفت باشه باور نکن. از توی جیب پیراهنش دست کرد و چیزی در آورد. مشتشو جلوی من باز کرد و گفت مگه این دکمه پیراهن و ساعت شوهر تو نیست؟ راستی توی اشبازی امروز گوشه گردنش از ناخن من خش افتاده. بهش بگو هشدار داده بودم اگه عقدم نکنی آبرو برات نمیذارم. ساعت و دکمه رو توی دستم گذاشت و انگار تیر خلاصی بهم زده بود. اون رفت و من گوشه دیوار سر خوردم و نشستم. غم دنیا روی دلم هوار شده بود. عزیز خانم پیش پام نشست و گفت ثریا مادر، این آشغال دروغ میگه. اهورای من این کاره نیست. جونش واسه تو در میره. حتی تو رو از بچه ها هم بیشتر دوست داره. مبادا خام بشی ها. دستای لرزونم و جلو آوردم و بریده و با بغض گفتم عزیز خانم، من مثل چشام به اهورا اعتماد داشتم. پس اینا چیه؟ اینا دست این هرزه چی کار میکنه؟ هرچی مستانه سعی میکرد آرومم کنه فایده ای نداشت. تصمیم گرفتم خودم رو جمع جور کنم. مستانه میگفت مامان ثریا
تا شب وایسا ببینیم اون زخمی که اون خانم میگه روی گردن بابا هست یا نه. اگه بود بعد یه فکری به حالش میکنیم. نزدیکای غروب بود که اهورا اومد. توی اتاق بودم. صدای خوشوبشش رو با بچه‌ها میشنیدم. هیچ کس درست جوابش رو نمیداد. چراغ اتاق رو روشن کرد. خوریدم و گفتم خاموشش کن. آروم گفت عزیزم این چه رنگ و رویه؟ حالت خوبه؟ بلند شدم و جلو رفتم. نگاهم روی خراش کمرنگ گردنش و دکمه کنده شده یقه پیراهنش ثابت موند. گفتم دکمه پیراهنت کو اهورا؟ رنگش پرید و گفت نمیدونم. گفتم ساعتت چی؟ سرشو پایین انداخت و گفت شاید توی مغازه جا مونده باشه. طاقت نیاوردم. رفتم و ساعتو برداشتم و محکم به سمتش پرتاب کردم و جیغ زدم هاشا به غیرتت، هاشا به غیرتت اهورا. چرا اون زن هرزه رو توی این خونه آوردی؟ اینجا مادرت نماز میخونه، دختر دم وقت داری. اهورا مات و مبهوت نگاهم میکرد. چمدونی که بسته بودم رو توی دستم گرفتم و الهه رو بغل کردم و دست علیرضا رو گرفتم. اهورا دنبالم دوید و گفت صبر کن، داری اشتباه میکنی ثریا. جیغ زدم ولم کن، به خدا اگه نذاری برم این وسط خودم آتیش میزنم. اشکام همینجور میریختن. ته دلم میدونستم اهورا هیچ وقت با من این کارو نمیکنه. اما پس اون نشونه ها رو چه کار باید میکردم؟ هنوز پامو از در حیاط بیرون نذاشته بودم که با صدای جیغ عزیز خانوم برگشتم. دستای اهورا روی قلبش بود و با 2 زانو روی زمین نشسته بود. رفتم سمتش و گفتم پاشو برو از جلوی چشمم کنار اهورا، داری دروغ میگی. دستمو روی ضربان تند قلبش گذاشت و گفت ثریا جانم با من اینجوری نکن. من اهورای چندین سال قبل نیستم. قلبم وای میسته میمیرم و بچه‌ها یتیم میشن. گفتم بگو چرا این زنو به خونه آوردی؟ گفت من نیاوردم، تو آوردی. گفتم چی میگی؟ تو چشمم خیره شد و گفت این زن خواهرته. چشمم داشت از حدقه بیرون میزد. گفتم اهورا انگاری حالت خوش نیست، قلبت درد میکنه هنوز. آره مشخصه، پاشو بریم بیمارستان، داری چرند میگی. آروم گفت بشین جانم، قلبم درد میکنه اما مغزم هنوز درست کار میکنه. گفتم پس چرا چرت و پرت میگی؟ من خواهر خودمو نمیشناسم، این زنی که از این لکاته های شهر نویی بود. گفت ثریا جانم چرا اینقدر تو ساده ای؟ معلوم خودش نمیاد. ساعت و دکمه منو داده دست یکی دیگه بیاره. خواهرت روز مهمانی مادرت سر ظهر پا شد اومد توی مغازه من. چقدر این زن بی حیاست. من شوهر خواهرشم آخه. اصلا باورم نمیشد. چند روزه مثل مار زخمی به خودم میپیچم. کاش لال میشدم نمیگفتم دعوتشون کنی. خودم کردم که لعنت بر خودم باد. از فردای روز مهمانی ول نکرده تا الان. باورم نمیشد. انگاری مغزم توی سرم میجوشید. گفتم خواهر من از آمریکا اومده. میفهمی؟ این همه مرد خوشگل و شیک اونجا هستن. اون وقت چرا باید اونا رو ول کنه و بچسبه به شوهر خواهرش؟ اصلا اختر میخواد برگرده. اهورا تو رو به خدا برای توجیه خودت این حرفا رو نزن. سرشو توی دستش گرفت و گفت ثریا جانم چرا این کارا رو میکنی؟ من برای تو میمیرم. با گریه گفتم دوست دارم قبول کنم، ولی تو میگی خواهر خودم نقشه کشیده زندگی منو به هم بزنه؟ آخه اصلا باورم نمیشه. اما اهورا گفت بهت ثابت میکنم، فقط باید هر چی میگم گوش بدی. گفتم باشه اهورا، ولی اگه بهم ثابت نکردی برای همیشه از پیشت میرم. سرم رو روی قلب پر از تلاطمش گذاشت و گفت ببین ثریا جان، فقط گفتی میرم، این حال روز منه. اگه واقعا بری این قلب از تپش میسته. منو تو آغوش خودش کشید و سرم رو روی قلب پر از تلاطمش گذاشت و گفت ثریا جانم خواهش میکنم کاری نکن که این قلب از تپش بایسته. اون شب و تا صبح اهورا اجازه نداد از توی آغوشش تکون بخورم. تا صبح منو نوازش میکرد و میبوسید. روز بعد همراهش به مغازه رفتم. به شاگرد مغازه بغلیش سپرده بود که هر وقت اختر رو دیدن بهش خبر بدن.
به منم گفته بود برم پشت گونیا قایم بشم. از اضطراب دندونام به هم میخوردن. گفتم از کجا مطمئنی که میاد؟ اما اهورا با اطمینان گفت حتما میاد. فقط صبور باش ثریا. بذار کامل همه چیز برات مشخص بشه. بعدش خواستی بیا بیرون خودتو نشون بده. نخواستی هم نیا. تصمیم با خودته. توی همین حرفا بودیم که شاگرد مغازه بغل اومد و گفت آقا اهورا اومد. دویدم و پشت گونیا قایم شدم. خودش بود. یه عالمه آرایش کرده بود و موهاشم درست کرده بود. داشتم میلرزیدم. اهورا با اخم گفت چی کار داری؟ برای چی اومدی؟ اختر با اشوه و لبندی گفت علیک سلام. اینجا رو ببین. انگاری یه نفر درس عبرت نگرفته. اهورا پوزخندی زد و گفت نمایش دیروزت کارساز نبود. گفتم که ثریا به من اعتماد داره. گفت انگاری زندگی با زن نچسبی مثل خواهر من تو رو سنگت کرده. اهورا گفت چی از جون من میخوای؟ من یه مرد زن و بچه دارم. به چه درد تو میخورم؟ گفت کاری نداره که. دخترت که به زودی شوهر میکنه. ثریا هم با بچه ها میره خونه مادرم. من و تو هم با هم زندگی میکنیم. اهورا عصبانی شد و گفت برو بیرون. ثریا خواهرته. خیلی بی غیرتی. اختر کاغذی رو در آورد و روی میز گذاشت و گفت امشب بیا اینجا. یه شب با هم باشیم. اگه بیشتر از ثریا عاشق من نشدی هر کاری خواستی بکن. اما اگه نیومدی مطمئن باش کاری میکنم که ثریا خودش ازت طلاق بگیره. اهورا عصبانی فریاد زد و گفت اگه تا الان توی گوشت نزدم به احترام پدرت بوده. حیا رو خوردی و آبرو رو قی کردی. برو گم شو بیرون. اختر خندید و همینجور که میرفت گفت عصبانی میشی جذابتر میشی. مخصوصا اینجوری که رگ گردنت بیرون میزنه. وای بر من. اگر کسی حتی از این صحنه فیلمم میگرفت باور نمیکردم. اما حالا با چشم خودم داشتم میدیدم و این حقیقت غیر قابل انکار بود. میخواستم بلند شم توی گوشش بزنم. بگم خجالت بکش. ولی انگار هیچ جونی توی تنم نمونده بود. اهورا اختر رو به زور بیرون کرد. لحظه آخر قبل از رفتنش گفت ساعت 7 یادت نره. چه رویی داشت؟ اهورا صدام کرد. داشتم میمردم. اهورا با دیدن حال من ترسید و گفت ثریا جان چی شد؟ چرا اینجوری شدی؟ آروم گفتم سردمه. اهورا بغلم کرد و گفت توی این تابستون به این گرمی آخه. یکم که حالم جا اومد و تونستم بفهمم دور و برم چه خبره کاغذ رو به زور از اهورا گرفتم و گفتم منو پیش پدرم ببر. به پدرم هم گفتم مشکلی برام به وجود اومده و اصلا میرم دنبالش تا به هم کمک کنه. هرچی اصرار کرد هیچی نگفتم. نمیدونم. شاید میخواستم اینجوری از اختر انتقام بگیرم یا واقعا قصدم کمک گرفتن از پدرم بود. هرچی بود روی تصمیمم مصمم بودم. اونقدر حالم خراب بود که اهورا تا خود اصل بهم دلداری میداد اما حالم بهتر نمیشد. از دنبال پدرم رفتم و توی راه براش توضیح دادم که زنی مزاحم اهورا شده و قضیه از این قراره. اهورا هیچی نمیگفت و فقط رانندگی میکرد. پدرم خیلی عصبانی بود. وقتی به در خونه‌ای که آدرسش رو داده بود رسیدیم پدرم عینکش رو روی بینیش جابجا کرد و گفت اینجا که خونه دوست اختره. یعنی کسی که مزاحم اهورا میشه دوست خواهرته؟ با تعجب به پدرم نگاه کردم. به اهورا گفتم تو برو. من و بابا جان از این پنجره میبینیم. اهورا گفت ثریا جان مطمئنی؟ گفتم آره اهورا. رفت و در زد و وارد شد. صدای خنده پر از ناز اختر اومد که گفت خوش اومدی شازده. بعد جوری منتظرت بودم. پدرم طاقت نیورد. دنبالش رفت و منم پشت سرش. پدرم با دیدن اختر که پیراهن سرخ یقه بازی پوشیده بود و کفشای پاشنه‌دار و عطری که تندیش فضا رو برداشته بود سر جاش خشکش زد. اختر ناباورانه به ما نگاه میکرد. پدرم گفت برو بگو دوست بی حیات بیاد. این زن شخصیت نداره. تو اینجا چه کار میکنی با این سر و بس؟ به پدرم گفتم بابا جان زنی که مزاحم شوهرم میشه همین اختره. دوستش نیست. بابا جان خودم دیدم که زور به مغازه اهورا اومد و چه حرفایی تحویلش داد. یکی رو هم اجیر کرده بود و دم خونه من فرستاد. بعدم رو به اختر کردم که مات ایستاده بود و گفتم چه کار به زندگی من داشتی؟
من چه بدی در حق تو کردم؟ چطور تونستی با خواهرت این کارو کنی؟ اختر خودشو جمع و جور کرد و گفت چی میگی واسه خودت؟ چرت و پرت سر هم میکنی. این شوهر یلاقبای تو با دوست من روی هم ریخته بود. امروزم با هم قرار داشتن. من فهمیدم اومدم مچشو بگیرم و به تو نمک نشناس خبر بدم. اهورا که تا اون موقع سکوت کرده بود گفت عجب رویی داری. اختر گفت خفه شو. دوست من گفته نمیدونسته که ثریا خواهر منه، وگرنه این کارو نمیکرده. گفتم خونه تو هم اومده. مگه خودت ندیدیش ثریا؟ اونی که پیشت اومد من بودم. به بابا جان بگو دیگه. تمام بدنم داشت میلرزید. جیغ زدم و گفتم خفه شو. تو دیگه چه جور جونوری هستی؟ امروز که توی مغازه اشوه و ناز و غمزه می اومدی، من داشتم پشت گونیا میمردم. خودم دیدم و شنیدم چه حرفایی زدی. بابا جان، به اهورا میگفت اینجوری که رگ گردنت بیرون زده جذابتر شدی. باورتون میشه بابا؟ به شوهر من. این آشغال چه جور خواهریه؟ پدر بیچارم مثل گچ سفید شده بود. عینکشو در آورد و گفت دوستت خونه است اختر؟ اختر گفت نه. پدرم گفت به جز تو کسی اینجا نبود؟ پس اون زنی که اونقدر با ناز و اشوه حرف زد که منم حتی صداش رو نشناختم تو بودی؟ اونی که گفت بدجوری منتظرت بودم تو بودی دیگه. من خرم اختر. من صدها نفر مثل تو رو بزرگ کردم و فرستادم تو جامعه. شماها اینجوری نبودید. حداقل تا قبل ازدواجتون نبودید. چی شد که اینقدر پست شدی؟ چی شد که چشم به شوهر خواهرت دوختی؟ کجاست حیا و آبروی تو؟ من چه اشتباهی کردم که اینجوری دارم چوبش رو میخورم؟ اشک رو توی چشمای پدرم دیدم. پدرم از من معذرت خواهی میکرد. جلو اومد و دستمو گرفت. دستمو کشیدم و گفتم نکن بابا جان. به خدا خجالت میکشم. شما چه تقصیری دارید؟ پدرم گفت تقصیر دارم. شما با شوهرت برو. من با این دختر حرفا دارم. پشیمون بودم که اینجوری با پدرم کردم. احساس میکردم نباید پدرمو وارد این ماجرا میکردم. اما راهی نداشتم. با اهورا رفتیم بیرون و به پدرم گفتم دم در منتظرش میمونم. خیلی جدی گفت برو ثریا، اینجا نمون. تا پا از خونه بیرون گذاشتم صدای وحشتناک خورد شدن چیزی اومد. به داخل برگشتم. پدرم کشیده محکمی توی صورت اختر زده بود. از عصبانیت سرخ شده بود و گفت جای عذرخواهی ببین چه حرفایی به خواهرش میزنه. خاک بر سرت محمود. اون از پسر عروست، اینم از دختر بزرگت. فقط همینم کم مونده بود. دیگه چه رسوایی مونده توی خونه من اتفاق بیفته. اما مقصر همه اینا مادرته. حالا من میدونم و مادرت با این تربیت کردنش. گفتم بابا جان دور از جونتون. اینقدر هرس نخورین. زبونم لال اتفاقی براتون میفته. به زور پدرم رو بردم و سوار ماشین کردیم. رسیدیم در خونمون. پدرم گفت بیا تو با هم به مادرت بگیم که دست گلش چه غلطایی کرده. اصرار کردم نرم. اما پدرم گفت مگه تو اشتباه کردی؟ از چی میترسی؟ اونی که باید بترسه تو نیستی. بیا. من تنها بگم باور نمیکنه. اهورا گفت بهتره که من نیام. همینجا منتظر میمونم. اما پدرم گفت چرا نیای پسر جان؟ مگه تو چی کار کردی؟ بد کردی؟ از شرفت دفاع کردی؟ پیاده شو ببینم. ستایی داخل خونه رفتیم. مادرم با اخ اومد استقبالمون و گفت آقا محمود چرا خبر ندادی مهمان میاری؟ که گفت اینجا خونه ثریا هم هست. مهمانی در کار نبود که خبرش رو بفرستم. بعدم اتفاقاتی افتاده که وقتی این مهمون بازی رو نداریم. ثریا بابا بیا بشین برای مادرت تعریف کن. نشستم و همه چیزو بهش گفتم. هر چیزی که اتفاق افتاده بود. اولش با تعجب به هم خیره نگاه میکرد. بعدش خودشو کمی جمع و جور کرد و گفت یعنی اختر من دختری که خارج از ایران زندگی کرده، از یه خانواده فرهنگی، با اون سر و شکل و بر و رویی که داره، اومده عاشق شوهر خواهرش با 3 تا بچه که از قرار یه مرد یلاقباس شده. بعدم رو کرد به اهورا و گفت همین که این ثریا رو گول زدی برا ما بس بود. اختر هرگز چنین کاری نمیکنه. چطوری این نقشه رو کشیدی تو که 2 تا خواهر رو به جون هم بندازی؟ واقعا چرا؟ چی از جون ما میخوای؟ اهورا زیر لب به پدرم گفت آقا محمود من که گفتم بیرون منتظر باشم. مادرم بلند شد و گفت آره برو بیرون پاشو. پدرم فریاد زد و گفت بس کن دیگه خانم.
با همین حرفا و همین دفاع کردنای بی خودیت داریوش رفت و خوابید زیر یه خروار خاک. تموم کن این حمایتای کورکورانه بی خودت رو. تنها بچه عاقل ما همین ثریاست. مادرم شروع کرد مثل همیشه دفاع کورکورانه کردن از اختر و به پدرم میگفت اگه تو فرقی بین بچه ها نمیذاشتی و به این دختر توجه میکردی این الان حال و روزش این نبود. منو مقصر میدونست و بعد از اونم میگفت اهورا مقصره. رو به اهورا کرد و گفت آهای، فکر کردی با یه ماشین و یه خونه و یه مغازه دوزاری خریدن میتونی عالم و آدم و عاشق خودت کنی؟ اهورا پوزخندی زد و گفت مادر جان، من نیازی ندارم عالم و آدم عاشقم باشن. همین که دست از سر من بردارید و اجازه بدید توی آرامش نفس بکشم واسه من کافیه. مادرم بازم ادامه میداد و ولکن نبود. بس کن مامان، چرا اینقدر توجی میاری؟ چرا آسمون ریسمون میبافی واسه اینکه اختر رو بیگناه جلوه بدی؟ اما مادرم بازم میگفت اختر بیگناهه، نیازی به دفاع نداره. همون لحظه در خونه زده شد و مادرم در رو باز کرد. اختر اومد داخل و مادرم بهش گفت بیا دختر مظلومم، راست گفتن زن بیوه پاشنه کفششم باهاش دشمن میشه. باور نداشتم، الان میفهمم که درست میگفتن. اهورا با دیدن اختر قرمز شد و گفت بیا بریم ثریا. اما پدرم گفت شما بمون، این دختر باید بره. من دیگه پدر این دختر نیستم. به خودشم گفتم پا توی خونه من نذاره. مادرم شروع کرد به دفاع کردن که پدرم غرید و گفت افسر، احترام خودت رو نگه دار، بس کن. اون روی منو بالا نیار. 40 ساله با آبرو با همه رفتارای تو ساختم. دیگه داره خونم به جوش میاد، جونم به لبم رسیده. اگه همون روزی که داریوش از خونه بیرون کردم اینجوری خودتو وسط نمینداختی، اگه با من رو راست بودی و حرف این بچه ها رو به من میزدی اینجوری نمیشد. مادرم به سر تا پای من اشاره کرد و گفت نتیجه رو راستی با تو رو هم دیدیم. شده یه زن داغون با شکمی که 3-4 بار پاره شده و به حرف شوهر دوزاریش که به خواهرش تهمت میزنه گوش میده. بغض بدی گلومو گرفته بود. برای پنهون کردنش فریاد زدم چرا با من اینجوری میکنی؟ میگم خودم دیدم چه حرفایی بهش زد. اختر پرید و از پشت موهای سر منو تو دستش گرفت و جیغ زد و گفت خفه شو. طاقتم تاق شده بود. با اختر درگیر شدم. اهورا فریاد زد بس دیگه، ول کنید هم دیگه رو. مادرم جلو اومد و منو عقب کشید و کشیده محکمی توی گوشم زد و گفت توف تو صورتت بیاد. تو خونه من جلوی چشمم خواهر بزرگتر تو میزنی؟ اونم به گناه نکرده. تو باید پشت خواهرت باشی، پشت همخون خودت، نه این مردک. خونم به جوش اومده بود. تمام فرقایی که از بچگی بین من و اختر میذاشت جلوی چشمم میومدن. جیغ زدم و گفتم چرا همیشه منو مقصر میدونید؟ بهتون میگم خودم دیدم، خودم شنیدم، با همین گوشه لعنتی خودم. چرا منو میزنید؟ کسی که آشغال اونه، کسی که به شوهر خواهرش نظر داره اونه. مادرم یکی دیگه توی صورتم زد و گفت گم شو بیرون. انگاری دست خودم نبود. شروع کردم به جیغ و داد کردن و شمدون برنجی عتیقه قیمتی مادرم و از روی کنسولی که مادرم اون همه دوستش داشت و گوشه پذیرایی بود برداشتم و با تمام قدرتم توی آینه کوبیدم. جیغ وحشتناک مادرم با صدای مهیب خورد شدن آینه و کنسول یکی شد. اهورا دوید و اومد سمتم. دستمو گرفته بود و سعی میکرد منو آروم کنه. مادرم دستمو کشید و گفت بیا برو گم شو دیوونه. اگه هر موقع دیگه ای بود میرفتم، اما حالا انگاری سر لج افتاده بودم و گفتم نمیرم. اینجا خونه پدرمه، اختره که باید بره. مادرم پدرم رو تهدید میکرد که اگه من نرم اون میره. پدرمم عینکش رو پایین آورد و گفت برو، دختر جانت رو هم با خودت ببر که اینجور تربیتش کردی. اهورا به زور میخواست منو ببره. به هم میگفت اگه را نیفتم میندازه رو کولش و منو به زور میبره. پدر و مادرم با هم دعواشون شده بود. به مادرم گفتم باشه من میرم، ولی دیگه هیچ وقت منو نمیبینید. اونم گفت بهتر، تو جز آینه دق چی هستی واسه من؟ کاری کردی پدرت به من بگه برو، منم ازت نمیگذرم. انگار دختر دیگه ای ندارم. قلبم شکسته بود. با بغض گفتم باشه،
منم انگار نه انگار که دیگه مادری دارم. هنوز پامو از در بیرون نذاشته بودم که مادرم از حال رفت. اختر شروع کرد به جیغ زدن و میگفت وای مادرمو کشتی، قاتلی، خدا لعنتت کنه. من مات به صورت مادرم که بیرنگ روی زمین افتاده بود نگاه میکردم. اهورا و پدرم دوتایی توی ماشین گذاشتنش. اختر و پدرم سریع حرکت کردن و اهورا دستمو کشید و سوارم کرد. با گریه گفتم دور بزن، برگرد. هرچی اهورا اصرار کرد که به بیمارستان بریم، اما من قبول نکردم و رفتم خونه. اهورا گفت بعدم پشیمون میشی عزیزم. گفتم نمیشم، تو کاری به من نداشته باش. تا 2 روز بعد از اون ماجرا کارم فقط گریه کردن بود. همش بغض میکردم و پشت سر هم اشک میریختم. هیچ خبری توی این 2 روز از مادرم نگرفته بودم. اما میشیندم که اهورا به عزیز خانم میگفت هنوز به هوش نیامده. بدجوری شکسته بودم. هنوز باور چیزی که توی مغازه دیده بودم برام سخت بود. مدام مثل کابوس جلوی چشمم میومد. بعد از چند روز خودم رو جمع جور کردم، اما از درون داغون بودم. تصمیم گرفتم برای دیدن مادرم برم. با خودم گفتم کدورت‌ها رو با مادرم کنار میذارم. صبر میکنم اختر برگرده به آمریکا، بعد دوباره روابطم رو از نو باهاش میسازم. پای حرفش میشینم و میپرسم چرا اینقدر با من مشکل داره. دسته گل بزرگ و شیرینی خریدم و با اهورا رفتم بیمارستان. با دیدن مادرم و شنیدن حرفای پدرم انگار پتک سنگینی توی سرم خورده بود. مادرم روی ویلچر نشسته بود. در اثر سکته مغزی کنترل سمت چپ بدنش رو به طور کامل از دست داده بود. لبش کج شده بود و انگاری که طی این چند روز خیلی شکسته تر شده بود. پدرم هم همینطور. مادرم با دیدنم شروع کرد اخ کردن و جویده به هم فهمود که از اونجا برم. جلوی پاهاش نشستم و با بغض گفتم من اومدم ببینمت مامان. ببخشید که اون روز سرت داد کشیدم. خیلی پشیمونم. صورتش رو به سمت دیگه ای کرد. پدرم با مهربونی گفت خب افسر جان، شما بیا بریم توی اتاق. منم ثریا جانو تا دم در بدرقه کنم. به سمت محوطه رفتم. پدرم پیشم اومد و گفت گریه نکن دخترم. ممکنه بهتر بشه، ممکنه هم نشه. نمیدونم چه کار کنم. به هر حال اتفاقیه که افتاده. با گریه کاری درست نمیشه. چند روز دیگه اینجا میمونه، بعد مرخصش میکنن. فکر نکنی فقط با تو اینجوریه ها. نه بابا جان. با اخترم همینجوری کرد. اخترم دیگه نیومد. با من هم بدخلقی میکنه. بالاخره چاره ای نیست. فعلا برو تا ببینیم خدا چی میخواد. چند وقت بعد از اون ماجرا اختر به آمریکا برگشت. پدرم از همون روز اول خودش به طور کامل به امور مادرم رسیدگی میکرد. مثل یه پرستار خوب، مثل یه همسر عاشق و نمونه. مادرم هیچ وقت خوش رفتار نبود. همیشه کینه به دل میگرفت و بدرفتاری میکرد. اما پدرم به خاطر عشقی که بهش داشت پای زندگیش مونده بود. پدرم خیلی از دارایی خودش رو صرف بهبودی حال مادرم کرد. اما فایده نداشت. مادرم روز به روز ضعیف‌تر میشد. بالاخره بعد از 2 سال تمام تلاشای پدرم بی اثر موند و مادرم رو از دست دادیم. سال 62 بود. مستانه حدوداً 23 سالش بود و توی دانشگاه مشغول به تحصیل بود. علیرضا و الهه مدرسه میرفتن و ایران توی جنگ بود. پدرم تنها شده بود، اما از پس خودش بر می اومد و هر چند روز یه بار به خونه ما می اومد و با بچه‌ها وقت میگذرون. اغلب روزایی هم که نمی اومد من یا اهورا بهش سر می زدیم. حتی گاهی برای اهورا نهار زیاد می زاشتم. ظهر که می شد به خونه پدرم می رفت و نهار رو با هم می خوردن و دوباره برمیگشت به مغازه. آخه مغازه رو بزرگتر کرده بود و شریک گرفته بود. واسه همین می تونست گاهی بین روز این ور و اون ور بره. برای مستانه خیلی خواستگار می اومد. اما بعضیا رو اهورا رد می کرد و بعضیا رو من. بعضیا رو هم خودش. چند وقتی بود احساس می کردم حالا هواش عوض شده. تا فهمیدم به یکی از همکلاسیاش علاقه‌منده. با اهورا صحبت کردیم و اجازه دادیم واسه خواستگاری بیان. اومدن. خانواده خوبی بودن. توی مدت کوتاه اونا رو به عقد هم در آوردیم. توی مراسم خواستگاری و عقد همه جا عزیز خانم و پدرم هم حضور داشتن. و به عنوان بزرگتر هرچی اونا میگفتن حرف روی حرفشون نمی آوردیم. خانواده امین همسر مستانه خیلی خانواده خوبی بودن. چند وقتی از عقد مستانه گذشته بود. صبح اون روز کمی دیرتر از معمول از خواب بیدار شدم. انگاری اهورا و الهه و علیرضا به مدرسه رفته بودن و مستانه هم خونه نبود.
ولی نکته عجیب اینجا بود که عزیز خانم تا این ساعت بیدار نشده بود. صدا زدم: عزیز خانم کجایی؟ بیا بریم با هم سبزی بخریم. دلم دلمه میخواد. یکم هم راه بریم. بالای سرش رفتم و تعجب کردم از اینکه خوابیده. هرچی صداش زدم هیچ حرکتی نکرد. به سمت خودم برش گردوندم. چهرهش مثل گچ سفید شده بود. ترسیدم. به گریه افتاده بودم. گفتم: عزیز خانم الهی بمیرم. چی شده؟ نفس بکش. اما عزیز خانم تکون نمیخورد. عزیز خانم رو از دست داده بودیم. اهورا رو خبر کردم و روزای خیلی سختی رو گذروندیم. حالا دیگه تو دار دنیا جز اهورا و بچه هام فقط پدرم رو داشتم. بعد از مرگ عزیز خانم اهورا ازم خواست اگه برام مقدوره اونو حلال کنم. منم بهش گفتم سال هاست که حلالش کردم. سال هاست که کنار هم به خوشی زندگی کردیم. گفتم دیگه هیچ کینه‌ای ازش به دل ندارم. تمام این سالها توی بزرگ کردن بچه ها با جون و دل به هم کمک کرده بود. عزیز خانم به من نشون داده بود که حتی بدترین آدما هم اگه بخوان میتونن تغییر کنن. بعد از سال عزیز خانم مستانه ازدواج کرد و رفت سر خونه زندگیش. خدا را شکر خوشبخت شده بود. شوهرش و خانواده‌اش خیلی آدمای خوبی بودن. 2 سالی از ازدواج مستانه میگذشت. نوه‌دار شده بودیم. یه پسر ناز عین خود مستانه. پدرم روز به روز افتاده تر می شد. چند باری مجبور شده بودیم به خاطر حملات قلبی ببریم و بیمارستان بستریش کنیم. هر کاری می کردم نمی اومد خونمون بمونه. اما خودم هر روز بهش سر می زدم. حالش خیلی بد بود. اون روزا احساس کسی رو داشتم که آب حیاتی رو توی 2 دستش جمع کرده و تقلا می کنه که آب از لای انگشتاش به زمین نریزه. اما چه سود؟ سال 67 بود. هوای گرم و داغ تابستون. بعد از رفتن بچه‌ها به مدرسه با خودم گفتم برم همونجا غذا درست کنم و به بچه‌ها بگم بیان که نهار رو دور همونجا بخوریم. رسیدم در خونه. هرچی در زدم باز نکرد. به خیال اینکه دستش بنده در رو باز کردم. کلید داشتم. گفتم بابا جان کجایی؟ قربونت برم. زیر آفتاب آب شدم. خونه ساکت و تاریک بود. پرده ها رو کنار زدم. گفتم بابا جان اینا رو برات عوض میکنم. خیلی کلفته. باید چند تا نازکتر بخریم. کجایی پس بابا جان؟ ناخودآگاه به جای اتاق خواب توی اتاق مطالعه رفتم. پدرم روی صندلی مطالعه‌اش نشسته بود. کتاب قطوری روی پاش گذاشته بود و عکسی که از بچگی من و داریوش اختر کنار مادرمون بود رو روی کتاب گذاشته بود. چشماش بسته بود و صورتش سرد و بیروح اما آروم بود. 2 زانو روی زمین افتادم. بهش خیره شدم. حتی توان جیغ کشیدن هم نداشتم. آروم آروم مثل بچه‌ای که در تمنای آغوش پدرش باشه 4 زانو روی زمین به سمتش رفتم. پاش رو که از صندلی آویزون بود توی دستم گرفتم. خودم رو بالا کشیدم و سرم رو زانوهاش گذاشتم. بغضم ترکید. چشمی اشکم جوشید. گفتم بابا حالا من بدون شما چه کار کنم؟ بابای خوبم، مهربونم. نمیدونم 1 ساعت یا 2 ساعت گذشته بود که اهورا اومد در خونه. هرچی زنگ زد در رو باز نکردم. خودش کلید انداخت و اومد داخل. گفت هرچی زنگ زدم خونه بر نداشتی. رفتم خونه نبودی. نگران شدم. گفتم حتما اومدی اینجا. ساکت بودم. هیچی نمیگفتم. بعد از چند دقیقه سکوت گفتم اهورا بابا رفته. برای همیشه از اینجا رفته. دوباره خودمو توی آغوش سرد پدرم انداختم. دستاشو غرق بوسه کردم. اهورا به هر سختی بود منو آروم کرد و از پدرم جدا کرد. اما بهش گفتم آروم باش. بابا خوابیده. اما بعد از مرگ پدرم هیچ وقت ثریای سابق نشدم. حفره بزرگی توی قلبم درست شده بود که با هیچ چیزی پر نمیشد. 3 سالی از مرگ پدرم گذشته بود که دوباره سر و کله اختر پیدا شد. اومده بود برای انحصار وراثت. هر کاری کردم که سهمش از خونه پدریمون رو به من بفروشه قبول نکرد. خونه پدری و باغ و چند تا زمینی که داشت رو فروختیم و بین خودمون تقسیم کردیم. اختر برگشت آمریکا و دیگه هیچ وقت به ایران برنگشت.
الهه پزشکی میخوند و با یکی از همکاراش ازدواج کرد. علیرضا هم با یکی از دوستای الهه ازدواج کرد. هر دو خوشبخت شده بودن. خیالمون بابت هر 3 تا بچه هامون راحت شده بود. بعد از اون همه پستی و بلندی بالاخره به آرامش رسیده بودیم و از حضور بچه ها و نوه هامون لذت می بردیم. بعد از 40 و اندی سال زندگی مشترک، مرد زندگیمو، اهورای خودم رو، کسی که عاشقانه دوستش داشتم و اونم عاشقانه منو می پرستید، توی سال 89 توی روز سرد پاییزی از دستش دادم. بعد از فوت اهورا هیچ انگیزه و انرژی نداشتم. مرده متحرکی بودم که فقط روزام و شبام روز می کردم. بعد از چند سال خونه رو کوبیدم و چند واحدی ساختم. سهم بچه ها رو دادم. دوست داشتم بچه هامون کنار هم باشن. زندگی من هرگز روشن نشد. اما از روزی که شنیدم سرطان دارم روز شماری می کنم زودتر برم و همسر بی‌نظیر و مهربونم رو توی اون دنیا در آغوش بکشم. عشق من با یک گوشواره گیلاس شروع شد و با هزاران خاطره خوش هنوز ادامه داره. به امید روزی که همه شانس تجربه کردن یه عشق واقعی رو داشته باشن.